یه بیت شعر برای روز پدر آماده کردم، میخوام براتون بخونم. بله. اگر شاعر دنیا من بودم، آغاز شعرم با کلام پدر بود. تشنه توی صحرا من بودم، آب حیاتم در دست پدر بود. وای اگر پوست تنم گندم بود، اونی که با دستاش منو میکاشت پدرم بود. ریشم رو تو خاک میگذاشت پدرم بود. پدر جونه، پدر روح، پدر دین و ایمونه. پدر خسته، پدر بیزار از این دنیای دیوونه. پدر نوره، پدر امید، پدر عشق که میمونه. پدر خسته، پدر بیزار از این دنیای دیوونه. روز پدر برای تمامی پدران جهان مبارک. فرما بابا. مرسی عزیزم. خواهش میکنم. بای بای بای.